سایه‌های خیانت، جایی که پرده از رازهای پنهان زندگی‌ها برداشته میشه. هیچ وقت فکر نمی کردم زندگی که با عشق شروع شه یه روز به خیانت برسه. اما چیزی که بیشتر از خیانت غافلگیرم کرد تصمیمی بود که آخرش گرفتم. اگه جای من بودی تو چی کار می کردی؟ سحر هستم. از همون بچگی فهمیدم که زندگی همیشه روی خوشش رو نشون نمیده. توی یه خونه قدیمی، توی محله معمولی بزرگ شدم. جایی که بوی نون تازه و صدای بازی بچه ها توی کوچه بخشی از زندگیم بود. مامان همیشه میگفت عشق یعنی امنیت، یعنی چشمتو ببندی و بدونی که یه نفر توی این دنیا هست که به خاطر تو زنده است. یعنی هر شب بدون ترس کنار کسی بخوابی که میدونی قلبش برای تو میتپه. ولی من سالها بعد فهمیدم که عشق فقط یه حس قشنگ نیست، بلکه یه امتحانه. اما زندگی همیشه اون چیزی نیست که توی رویاهای دخترونت تصورش میکنی. از همون اول دلم جای دیگه ای بود. توی مدرسه، توی صفهای صبحگاهی یه پسر بود که همیشه یواشکی نگام میکرد. قدش بلند بود، موهاش همیشه یکم به هم ریخته بود، ولی یه لبخند داشت که انگار کل دنیا رو روشن می کرد. اسمش آرمان بود. اون روزا زندگی ساده بود. یه لبخند، یه نگاه و دلی که هر بار نزدیکش می شدم تندتر می زد. اولین باری که صدام زد کنار آبخوری مدرسه بودیم. گفت سحر، کتاب تو جا گذاشتی. لبخند زدم و گفتم ممنون. یک کلمه، همون یه لبخند شروع قصه ما بود. من و آرش از دبیرستان عاشق هم بودیم. از همون روزایی که تو صف صبحگاه یواشکی به هم نگاه می کردیم. از روزایی که بارون می بارید و اون کاپشنش رو در می آورد و روی سرم می گرفت. عشق ما ساده بود، بی قل و قش، مثل چای تازه دم مادرم که بوی آرامش میداد. سالها گذشت، دانشگاه رفتیم. توی تمام اون سالها عشق ما بزرگتر شد، قویتر شد. وقتی آرش اومد خواستگاریم، مامان لبخند زد. بابام گفت از همون اول معلوم بود این دوتا مال همن. عروسی گرفتیم. همه چیز عالی بود. یه خونه کوچیک ولی پر از عشق، پر از خنده هایی که تا صبح کنار هم می نشستیم و رویا بافی می کردیم. روزایی که با هم برای خرید وسایل خونه توی بازار می چرخیدیم. دست هایی که هرگز از هم جدا نمی شدند. آرش مرد زندگیم بود. همیشه کنارم بود. همیشه پشتم بود. اون روزا فکر می کردم هیچ چیزی نمی تونه این خوشبختی رو ازم بگیره. اما زندگی همیشه روی خوشش رو نشون نمیده. تا اینکه کم کم رفتار آرش تغییر کرد. دیرتر می اومد خونه. گوشیش رمزدار شده بود. دیگه وقتی می خندید اون برق نگاهش توی چشماش نبود. اول فکر کردم خسته است. فشار کارش زیاده. ولی بعد اون حس زنونه‌ای که هیچ وقت اشتباه نمی‌کنه بهم گفت که یه چیزی درست نیست. زنی که وقتی همسرش رو دوست داشته باشه اولین کسیه که میفهمه یه چیزی درست سر جاش نیست. یه شب وقتی داشت حموم میکرد گوشیش زنگ خورد. از شماره‌ای که ذخیره نشده بود. صفحه روشن شد. پشت بندش یه پیام اومد. دلم برات تنگ شده. کی همو ببینیم؟
انگار دنیا دور سرم چرخید. نمیدونم چقدر طول کشید تا نفسم بالا بیاد. قلبم یخ کرد. دیگه نیازی به اسم نداشتم. نمیدونم چند دقیقه بی حرکت موندم. قلبم توی سینم نمیزد. انگار روحم از بدنم خارج شده بود. وقتی اومد بیرون با حوله دور شونه هاش فقط نگاش کردم. میدونستم نباید گریه کنم. نباید نشون بدم که قلبم شکسته. اما چطور میشد؟ آرش این کیه؟ صورتش رنگ باخت. دست پاچه شد. خواست دروغ بگه اما چیزی نگفت. نگاهش رفت سمت گوشی. ولی من زن بودم. زنی که قلبش فهمیده بود خیانت یعنی چی. با پتمته گفت سحر این یه اشتباه بود. گفت که اون زن چیزی براش نبود. یه وسوسه، یه لحظه ضعف. اما من چطور میتونستم ببخشمش؟ یعنی اون همه سال عشق و اعتماد به اندازه یه پیام لعنتی بیارزش بود. تصویر اون پیام توی ذهنم حک شد. همون شب آرش رفت. گفت که نمیتونه توی چشمای من نگاه کنه و بمونه. من شکسته بودم ولی عادت کردم خودمو جمع کنم. عادت کردم زخمامو تنهایی بپوشونم. چند ماه گذشت. هر روز یه پیام، هر روز یه تماس. سحر من دوستت دارم. سحر من اشتباه کردم. سحر یه فرصت دیگه بده. آرش داشت می جنگید. التماس می کرد که تغییر کرده. قسم خورد که دیگه تکرار نمی کنه. که هنوز هم منو دوست داره. که بدون من زندگیش هیچ معنی نداره. اما من سرد شده بودم. زخمی که خورده بودم عمیق‌تر از اونی بود که با چند جمله خوب شه. یه شب که بارون شدیدی می اومد در زد. در رو براش باز کردم. خیس شده بود. مثل همون روزایی که کاپشنش رو روی سرم می گرفت. با همون چشمهای قدیمی. همون عشقی که یه زمانی برام همه چیز بود. گفت من همون آرشم. شاید یه بار زمین خوردم ولی تو میتونی دستمو بگیری. نگاش کردم. توی چشماش حقیقت رو دیدم. نمیدونم چرا اما اون شب تصمیم گرفتم که به جای نفرت عشق رو انتخاب کنم. که به جای فرار دوباره بسازم. خیانت همیشه پایان یه رابطه نیست. گاهی یه نقطه عطف، یه تلنگر که یادمون بیاره عشق فقط توی لحظه های خوشی معنی نمیده، بلکه توی لحظه های تاریکی هم محک میخوره. من آرش رو بخشیدم، نه به خاطر اینکه فراموش کردم، بلکه به خاطر اینکه هنوز هم توی قلبم کنار اون عشق قدیمی یه امید کوچیک برای دوباره شروع کردن داشتم. عشق یه چیز شکننده است، مثل شیشه. اگه بشکنه میشه دوباره سرهمش کرد، ولی ترکهاش همیشه میمونن. اگر کسی رو دوست دارین مراقبش باشین. نذارین یه لحظه ضعف، یه تصمیم اشتباه همه چیزو نابود کنه. و اگه کسی بهتون خیانت کرد به قلبتون گوش بدین. گاهی یه رابطه ارزش جنگیدن رو داره، گاهی هم باید رها کرد و رفت. انتخاب همیشه با شماست.